توی دروازه گل. امروز قراره با هم یکم خاطره بازی بکنیم. قراره ببرمتون به جام جهانی 1998 فرانسه. حالا خیلی شاید تعجب کنن بگن چرا قراره که بریم 28 سال پیش، وقتی دقیقاً الان این روزا در جام جهانی 2026 قرار گرفتیم. 2 تا دلیل مهم داره و البته یه سوال جنجالی و داغ هم از شما دارم که ما باید از تیم ملی حمایت بکنیم یا نه، چون الان این بحث داغ بین ایرانی‌ها هست که این تیمی که در جام جهانی تیم ملیه یا تیم ملاها. در طول این ویدیو درباره این موضوع هم با هم صحبت میکنیم. و حالا میریم 28 سال پیش. کشور ایران و نروژ هر دو در جام جهانی شرکت کردن و شرکت در این مسابقات برای هر دو این کشورها خیلی مهم و خاطره انگیزه. برای ایرانی‌ها به این دلیل که این اولین باریه که بعد از انقلاب اسلامی تیم ملی فوتبال توی جام جهانی شرکت میکنه، و برای نروژی‌ها به این دلیل که میتونن در برابر تیم فوتبال برزیل به پیروزی برسن. ایرانی‌ها برای رسیدن به جام جهانی در آخرین بازی که داشتن با استرالیا بود و 2-0 استرالیا توی بازی جلو بود. دیگه تقریبا همه امیدشون از دست داده بودن که ایران به این جام جهانی هم نمیرسه. منتها در کمال ناباوری از اونجایی که فوتبال اصلا قابل پیش بینی نیست، کریم باقری و خداداد عزیزی در نیمه دوم 2 تا گل زدن و نتیجه 2-2 برابر شد و از اونجایی که این مسابقه در زمین حریف بود کمک کرد که ایران به جام جهانی صعود بکنه. بدون اغراق بچه بهتون میگم این اولین جشن و خوشحالی عمومی مردم بعد از انقلاب اسلامیه. یه جشن ملی منظورمه که مردم واقعا همه فارغ از دیدگاه‌های سیاسی و مذهبی متفاوت همه خوشحال بودن توی خیابون، چون متاسفانه در ایران سیستم الان به گونه‌ایه که تمام جشن‌ها و مراسم فقط برای یه گروه خاصه، برای امت. فقط اون گروه هستن که میتونن در اون مراسم شرکت کنن، خوشحالی کنن، بهش افتخار بکنن. و اون سالا من 15 ساله بودم و دوره اول ریاست جمهوری خاتمی بود، دوره که طبق معمول مردم خیلی امید داشتن هر دفعه که اصلاح طلبا می اومدن، رفسنجانی و خاتمی و روحانی و اینا، مردم دلشون خوش میشد که خب دیگه مملکت گلستان شده. خلاصه توی چنین فضایی ایران به جام جهانی رسید و ما میریم توی جام جهانی. تازه اول ماجرا برای اینکه یکی از تیم هایی که ایران باش مسابقه داشت آمریکا بود. مشکل اصلی اینجا شروع شد که آقا فتوا دادن که تیم ملی نباید با تیم آمریکا دست بده. همین خودش مدت‌ها دربارش داشتن مردم صحبت می‌کردن که تیم ملی فوتبال آمریکا اومد سمت بچه‌های تیم ملی ایران و دست دادن و علیرغم این هشداری که حضرت آقا داده بود بالاخره این دست دادن و حتی گل به هم دادن و عکس دست جمعی هم گرفتن. و اون سالها فضا خیلی خیلی متفاوت از الان بود. الان خیلی دارن درباره این صحبت میکنن که چرا این همه حجمه نسبت به تیم ملی فوتبال 2026 هست. شما یادتون رفته مگه ما چه افتخاری میکردیم به تیم ملی خودمون در بازی‌های قبلی. تیم ملی سال 98 به نظر من خیلی خوش شانس بود، برای که اون زمان اصلا فضا کاملا متفاوت بود. یعنی اکثریت مردم اصلا کاملا متفاوت از مردم امروز ایران فکر میکردن. همه دیگه خودشون یه جوری وفق داده بودن با اون سیستم. حالا شاید مخالف بودن خیلی ها، نمیدونم، ولی در ظاهر ما مخالفتی نمیدیدیم از اکثریت مردم. مردم گفتن دیگه همینی که هست، ما باید دیگه یه جوری خودمون تو همین سیستم حل بکنیم و سرمون پایین باشه، به زندگیمون برسیم و زندگی همینه دیگه، همه جای دنیا همینه. و دلیل اینکه اون تیم محبوبیت داشت هم همین بود. شکاف بین مردم و دیدگاه‌های تیم ملی خیلی زیاد نبود. اما الان که دیگه اکثریت مردم به این نتیجه رسیدن که واقعا با وجود این سیستم نمیشه زندگی کرد و میبینن سلبریتی ها، بازیگرها، تیم ملی فوتبال و ورزشکارا، افراد شناخته شده با مردم همراه نشدن، متاسفانه در جا زدن، همچنان تو همون 28 سال پیش هستن و اگر طرفدار واضح جمهوری اسلامی نیستن
سکوت کردن، که هر چند ما نمیتونیم بگیم سکوت کردن، چون چفیه میندازن گردنشون، هشتگ مدرسه میناب میزنن. حالا خیلی الان دوباره میان فحش میدن که با مدرسه میناب مگه بچه‌های ایران نبودن؟ نه، اونا هم بچه‌های ایران بودن. ما از کشته شدن اون بچه‌ها هم ناراحت هستیم، ولی کسی که میاد از بچه‌های میناب میگه از قتل عام دیما هم باید بگه. اگر درباره یک کدومشون ترجیح میده که سکوت بکنه، درباره اون یکی هم نباید حرف بزنه. حرف ما اینه. حالا خیلی‌ها میان میگن که اینا تحت فشارن، روی سر خانواده‌هاشون اسلحه گذاشتن، مجبورن اینو بگن. خب اگر یه سری افراد چون شناخته شده هستن فکر میکنن که تا هفته جدا بافته از بقیه مردم جامعه، این همه آدم رفته کشته شده، بچه 3-4 ساله، بچه‌های خیلی کوچیک‌تر در دیما، و این افراد میخوان که از دایره امنشون خارج نشن و هیچیشون نشه، قطعا احترامی نمیتونن داشته باشن بین مردم. اون موقع مردم واقعا خیلیاشون ضد آمریکایی بودن، شاید باورتون نشه. اینکه تیم ملی آمریکا اومد سمت بچه‌های ایران و دست داد و مردم یه جور غرور میدونستن، یه جوری طرف خامنه‌ای وایسادن که ببین آمریکایی‌ها مجبور شدن کوتاه بیان و بیان با ما دست بدن. یه جور پیروزی میدونستن و یه جور برد بود براشون. دقیقاً به خاطر طرز فکری که اکثریت مردم ایران دارن، اون خود بزرگبینی که متاسفانه هست، فکر میکنن که خودشون فقط صاحب تمدن و فرهنگ هستن و بقیه کشورها هیچ هویت و فرهنگ و ارزشی ندارن. من تعجب میکنم واقعا این حکومت اگه یک مقدار هوشمند بود میتونست از این اخلاق ایرانی‌ها استفاده بکنه. اصلا لازم نبود یک کشور دموکرات و آزاد و مرفه خیلی عجیب و غریب بسازه. آزادی در حد اینترنت بدون فیلتر، یکم شل حجابی و اینکه مردم هم بتونن مثل بقیه افراد وابسته به سیستم راحت پول در بیارن. یعنی حتی مردم ما اکثرشون مشکلی با این همه فساد مالی و دزدی و اختلاس ندارن. مشکلشون اینه که چرا به مردم دیگه گیر میدن، خودشون این کار رو راحت انجام میدن. اگه فضا یه مقدار بازتر بود که هر کس بتونه هر جور دوست داره پول در بیاره و یکم هم شل حجابی، من مطمئنم که این مردم حتی پای اینکه این رژیم بمب اتم هم داشته باشه و حتی به آمریکا و اسرائیل هم حمله بکنه میموندن، چون اصلا این حس و حال و ایرانیا دارن، دوست دارن از بقیه کشورها سرتر باشن، قدرتمندتر باشن و قدرتشون رو به رخ بکشن. ولی خب نمیدونم، واقعا هیچ وقت نفهمیدم برای چی این حکومت از این مسئله استفاده نکرد و همیشه به این مردم به چشم دشمن نگاه میکرد. ما سال 76 هستیم، یعنی 2 سال قبل جنایت کوی دانشگاه که میشه گفت اولین جنایت رسمی جمهوری اسلامیه. این که میگم رسمی بیشتر منظورم یه جنایت آشکاره، چون اینا از همون ابتدا شروع کردن به کشتار مردم، اما اینجور توی جامعه جا انداخته بودن که هر کی کشته میشه توسط رژیم یا طاغوتیه، ضد انقلابه یا مجاهده یا تروریسته و خب مردم هم میگفتن که اینا مثلا برای کشور و امنیت کشور خطرناک هستن. اون موقع چون شبکه‌های اجتماعی نبود، اگر توی شهر و منطقه اتفاقی میافتاد اینا سریع میرفتن با کشتار و دستگیری مسئله رو جمع میکردن، اصلا خبر به شهرهای دیگه نمیرسید. خلاصه در سال 76 اینا همچنان اونقدر مردم رو دشمن خودشون فرض میکردن و در حالت آماده باش بودن که نگران بودن حتی توی فرودگاه مهرآباد مسئله امنیتی و مشکلی پیش بیاد، مردم بیان بخوان انقلاب بکنن. اینه که بازیکن‌ها رو با هلیکوپتر آوردن استادیوم آزادی. اگه اشتباه نکنم بعد انقلاب اولین باری که خانم‌ها توی استادیوم آزادی حضور پیدا کردن همین مراسم استقبال از تیم ملی بعد از پیروزی در مقابل تیم آمریکا بود که اینجوری هم نبود که به خانم‌ها بلیط فروخته باشن یا اجازه ورود داده باشن. خانم‌ها یه سریاشون خودشون با زور وارد شدن، بعد اونقدر ازدحام بود که حالا نمیدونم رأفت اسلامی به خرج دادن، خیلی خیلی عجیبه، کاری به مردم نداشتن. حالا یه سری خانم‌ها وارد شدن و کلی عکس و فیلم تاریخی از اون زمان هست که واو، خانم‌ها مثلا وارد ورزشگاه شدن و حتی کشورهای خارجی هم این گزارش‌ها رو پخش کردن. حالا چیزی که خیلی خیلی عجیب بود، عجیب که برای من عجیب نبود، برای شماها تعریف میکنم، برای اینکه خیلی از مردم تمام چیزا رو تقصیر به جمهوری اسلامی میندازن. فقط میخوام یادآوری بکنم خیلی وقتا ما خودمون به خودمون بد کردیم، خیلی وقتا که نه، یعنی خودمون این سیستم رو اینجوری بزرگش کردیم.
یادمه که یه سری خانوما توی خیابون بدون حجاب میرقصیدن، یه سری مثلا با تعجب و یا حتی مثلا حالت اعتراض میگفتن نگاه کن انگار انقلاب شده، یا یه سری حتی میگفتن که جای خانم درست حسابی توی استادیوم نیست. یعنی خود مردم سرکوبگر همدیگه بودن. همون شبی که استثنا حکومت به خود مردم کاری نداشت، مردم داشتن به هم گیر میدادن، انگار که اصلا خودشون رو لایق آزادی و یه جشن کاملا عادی توی کشور خودشون نمیدونستن. برای اینکه تمام مراسم و جشن‌هایی که توی ایران برگزار شده جشن‌های حکومتی بود دیگه، 22 بهمن یا تولد اماما. ما چنین آدم‌هایی داشتیم. اگر امروز اینجا ایستادیم و این همه کشته دادیم متاسفانه و رسیدیم به دیماه، دقیقاً به خاطر همین رفتارها بوده متاسفانه. نتیجه تیم ملی ایران در جام جهانی 98 2 تا باخت و برد در برابر آمریکا بود که باعث شد حتی به مرحله حذفی هم نرسه. اما تیم ملی نروژ چه کار کرد؟ تیم ملی نروژ 2 تا مساوی داشت و برای صعود نیاز به یه برد داشت و بازی آخرش هم از شانس بعدش با برزیل بود که همه میگفتن نه محال نروژ بتونه برزیل رو بزنه و دیگه تقریبا همه میگفتن که نروژ حذف میشه. اما در کمال ناباوری نروژ 2-1 برزیل رو برد و به 1/8 نهایی رسید. و حالا امسال ما جام جهانی هستیم. خیلی خیلی عجیبه. میدونیم بعد 28 سال من توی کشوری هستم که توی 15 سالگیم اصلا فکر نمی کردم یه روز اینجا زندگی بکنم. اگه خاطرتون باشه من حتی از بچگی هم گفتم که از زندگی توی ایران راضی نبودم، ولی خب مسلما 15 سالگی سنی نیست که آدم بتونه واسه مهاجرتش خودش تصمیم بگیره. ولی میدونم حال هوای اون روزای خودم و یادم هست مثلا دوران خاتمی مطمئن بودم که امیدی نیست. خیلی برام خنده‌دار بود چقدر مردم سطحی فکر میکنن و خیلی جالبه الان بعد 28 سال باز ایران و نروژ در جام جهانی هستم و من الان 13-14 ساله که نروژ زندگی میکنم. اصلا یعنی فکرشو نمیکردم توی 15 سالگی خودم تو سالی که ایران در برابر آمریکا برد، نروژ در برابر برزیل برد، جام جهانی رو ببینم توی 43 سالگی خودم که باز نروژ و ایران در جام جهانی باشن و این بار من تیم نروژ رو تشویق بکنم. و تا اینجا ایران 2 تا مساوی داشته، یه بازی دیگه داره و نروژ هر 2 تا بازیش رو برده. یه بازی با فرانسه داریم که با هلند مصاحبه کرده بودن، گفته بودش که ما چون 2 تا برد داشتیم و دیگه خیالمون راحتی که صعود میکنیم، بازی آخرمون با فرانسه رو خیلی استرس نداریم و احتمال زیادم اونا ما رو میبرن. اگه سابسکرایبر قدیمی من باشین تو این کار من زیاد درباره فرهنگ و طرز فکر نروژی صحبت کردم که به خودشون استرس نمیدن به خاطر مسائل مختلف. دقیقاً توی این مصاحبه‌ام ریلکسی و خونسردی نروژی رو شما می‌بینید که میگه دیگه خیلی این بازی برامون مهم نیست. البته هرچند شاید به خاطر اینکه فرانسه رو خیلی قدر میدونن اینجوری جواب دادن که اگر بازی رو باختنم یه مقدار فضا خیلی براشون سنگین نباشه این باخت. و درباره تیم ایران هم اصلا بازیشون برام مهم نبود. نمیدونم یه احساس عجیبی بود، شاید خیلی خوششون نیاد این حرفو بزنم، ولی حتی دوست داشتم که تیم مقابلشون ببره و این خیلی بده. میدونین تیم ملیتون اونقدر از درد و رنج و خواسته و آرزوهای مردم فاصله بگیره که یه عده از مردم آرزوی باختش رو حتی بکنن. میگم اون تیم 98 فرانسه خوش شانس بود که چنین شرایطی رو نداشت. من مطمئن نیستم مثلا خداداد عزیزی یا کریم باقری یا هر کدوم از بازیکن‌های اون دوره اگه شرایط فعلی رو داشتن طرف مردم می‌ایستادن یا اونم حکومت رو انتخاب می‌کردن. الان چون خیلی ها مقایسه می‌کنن، شما علی دایی رو ببینین، علی کریمی رو ببینین. خب علی دایی و علی کریمی همه فوتبالیست‌ها یعنی یه دوره طلایی دارن که میتونن ازش استفاده بکنن، بازی بکنن، فعالیت داشته باشن. توی اون دوره طلایی اگر یه رویداد تاریخی مهم توی کشورشون اتفاق بیفته و اونا سمت مردم باشن اون مهمه، نه الان مثلا توی دوره بازنشستگیشون. اینه که اصلا نمیشه گفت که اونها بازیکنان بهتری بودن، بازیکنان الان بازیکنان حکومتی هستن. و فقط هم مختص ایران نیست، متاسفانه تمام کشورهای دیکتاتوری که شما نگاه بکنین اونقدر پول پاشی انجام میدن برای سلبریتی ها و ورزشکارا و بازیگرا و این افراد، چون اینا دکور حکومت ها هستن دیگه. اگر اینا رو نتونن به عنوان طرفدار خودشون به جهان نشون بدن که دیگه بازی رسانه رو باختن.
اونقدر پول به اینا میدن که به ندرت شما مثلا توی تاریخ کشور دیگه هم میبینین که خب مثلا فلان دیکتاتوری یه تیم فوتبال همه تیم ممکنه مثلا یه بازیکن دو بازیکن مخالفت بکنن با حکومت که خب سربه نیست میشن قطعا. اینه که ما انتظارم نداشتیم این تیم کار خاصی واسه مردم بکنه، ولی حداقل میتونستن سکوت بکنن، اما رفتن دقیقا همون پیام هایی که جمهوری اسلامی میخواست رسوندن. حتی یه نامه توی رختکن گذاشتن، هشتگ نمیدونم مدرسه مینا و هشتگ قتلگاه دیما هم میزدین. دیما اتفاقی واسه مردم نیفتاد، فقط بچهای مینا کشته شدن. و به نظر من هم بهترین کار طرد این افراد بود. ایده این که ما بریم ورزشگاه با پرچم شیر خورشید، بعد اینا مثلا هر دفعه گل میزنن یا در لحظات حساس بازی شعار بدیم یا پشت بکنیم بهشون، کار نمیکنه. چون فضای استادیوم اونقدر فضای هیجان انگیزیه که کسی که میره فوتبال ببینه رفته فوتبال ببینه و بازی رو ببینه و تشویق بکنه بدون تعارف بگیم. اینایی که رفتن دیدن همه فوتبالی بودن. حالا یه پرچم شیر و خورشید هم گذاشتن واسه اینکه استتار کنن خودشونه که بگن آره ما از مردم خوش نخورن. اون دوستان کتابخونه هزار راه نرفته و از دموکراسی بگو حرفش این بود که تحریم کنیم اصلا نریم. خب اصلا نریم، جمهوری اسلامی از خودش بود تمام صندلی‌ها رو می‌خرید. با صندلی‌ها رو مردم می‌خریدن اما نمی‌رفتن و خالی میموند. این به نظر من بزرگترین پیام بود، برای اینکه این هم پرچم شیر و خورشید بردن، پرچم‌ها رو که سعی کردن تا جای ممکن جمع کنن، جمع هم نکردن، سعی کردن جوری فیلم بگیرن که تو فیلم‌ها نیفته. شعارم که خب نتونستن شعار هماهنگ بدن، بنابراین باز همون پیامی مخابره شد که جمهوری اسلامی میخواست. البته اگه صندلی هم خالی میمون باز فیفا تمام تلاشش رو میکرد که کلوزآپ بگیره و صندلی خالی رو نشون نده، ولی بالاخره افرادی که حضور داشتن توی ورزشگاه میدیدن که قسمت ایران خالیه، این همه ایرانی توی آمریکا زندگی میکنه و کسی نیومده بازی رو ببینه. ضمن اینکه خود تیم هم میدید کسی برای تشویقش نیومده، این همه ایرانی توی آمریکا هستن و همه مردم ایران بهشون پشت کردن. این هم از ویدئوی مربوط به جام جهانی. میدونم که ما یه ولاگ سگانه تاریخی داریم که قسمت اولش رو براتون گذاشتم، ممکنه بچه‌هایی که اون قسمت اول دیدن شاکی شده باشن که قرار بود یه قسمت دوم اون ولاگ تاریخی رو بذاری. چی شد ما اومدیم جام جهانی. خب جام جهانی برای اینکه خیلی مدتش کوتاهه، اگه الان ویدیوشو نمیذاشتم که دیگه اصلا از نظر زمانی ارزشی نداشت. ویدیوی بعدی قطعا درباره قسمت دوم ولاگ تاریخی اون درباره نروژ خواهد بود. قسمت دوم میرسیم به زمانی که نروژ اشغال میشه و به این فاز از زندگی مردم نروژ میرسیم که در زمان اشغال چطور با ارتش گشتاپو مبارزه کردن. منتظر نظرات شما هستم. تا ویدئوی بعد، خداحافظ.